سلام، حالتون چطوره؟ امشب میخوام ببرمتون به فضای رویاها، جایی که شب با قصه آغاز میشه و با راز تموم میشه. پس بشین و آروم بگیر، یه نفس عمیق بکش و بذار صدای من تو رو ببره به دنیای رویایی 1001 شب. همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم شب و روزتون به خیر و نیکی باشه. من سودابه هستم و امشب با هم به سومین شب از 1001 شب میرسیم و شمعی روشن میکنیم و آهسته به حرفهای شهرزاد گوش میسپاریم. میدانید گاهی یک موج از ساحل عقب می رود تا موج بزرگتری بیاورد؟ قصه های ما هم همینند. هر پایان آغازی است پنهان. دیشب از دریا و نور گفتیم، امشب در همان تاریکی مهربان شب وارد قصه‌ای می‌شویم که در آن یک کلام شتاب زده می‌تواند به قیمت جان یک نیکوکار تمام شود. شهرزاد رو به پادشاه کرد و این چنین گفت: ای ملک جوانبخت، به یاد داری که چگونه ماهیگیر دیوی را از قمقمه رهانید و آنگاه جانش در خطر افتاد؟ اینک همان ماهیگیر برای آن دیو قصه ای آغاز کرد تا تیغ خشم را در نیام عقل بنشاند. ماهیگیر چنین گفت: ای دیو سهمناک، اگر در خشم شتاب کنی ممکن است نیکی را بکشی و سپس فهم کنی که چه کرده ای. بشنو تا بدانی که شتاب در داوری چگونه پادشاهی را به هلاکت کشاند. در دیاری دور در یونان پادشاهی میزیست که تنش بیمار بود و دلش خسته. هر دارویی آزموده بود و هیچ آرامش رگهایش را بر نمیگرداند، تا روزی که طبیبی خردمند به درگاه آمد، نامش دوبان. چشمهایش مهربان، دستهایش نرم و دانشش از جنس تجربه و تدبیر. دوبان پس از نگاهی دقیق گفت: ای ملک، درد تو تنها در قرص و شربت نمی گنجد. تن باید بگردد، خون باید گرم شود، نفس باید روان گردد. آنگاه چوگانی ساخت با دسته‌ای تو خالی، دارویی در آن نهفت که با عرق دست به رگها می نشست. گفت بر اسب بنشین، در میدان برو و بیا، عرق کن، بگذار دارو از کف دستت به خونت راه یابد. شاه فرمان برد، 3 روز میدان چوگان را چون بهار تازه نفس کشید. روز سوم سبکبال بازگشت، درد فرو نشست، تب فرو ریخت، خوابش نرم شد. دستور داد بر طبیب خلعت ریزند، زر و گوهر دهند و او را عزیز دارند. اما سایه حسد در هر دربار در کمین است. وزیری حسود آهسته در گوش شاه گفت: پادشاها، چگونه جان خویش را به بیگانه سپرده ای؟ اگر این مرهمها ظاهر را بنوازند و باطن را بیالایند چه؟ دانه تردید در دل شاه نشست. ترس وقتی با قدرت بیامیزد به ظلم بدل می شود.
شاه که به تازگی از درد رسته بود، از هراس مرگ نوک خنجر را به سوی نیکی گرفت. فرمود طبیب را بکشید. دوبان با آرامش گفت ای ملک، کشتن نیکوکار نیکی را در جهان کم می کند. اگر بیم داری پندی بشنو. شاه گوش نگشود. دوبان آهی کشید. پس آخرین خواهش، چون کار از کار گذشت، سر من را بگشای، کتابی در آن نهفته است که همه راز درمانها در اوست. شاه به طمع دانش گریبان انصاف را رها کرد و پذیرفت. طبیب را کشتند. شاه به شوق کتاب سر را گشود، اما چیزی نیافت. دستور داد کتاب‌های طبیب را بگردند. از لابلای پیچ و تاب کاغذها گردی پنهان برخاست و بر دست و چهره شاه نشست. گردی از زهر که همچون پشیمانی پس از عمل می آید. شاه به آب دست برد، پاهایش سست شد. بر تخت خم گشت و بر زمین افتاد. در آخرین نگاه چیزی را دید که دیر بود. ناسپاسی هلاک می آورد. شهرزاد که این بخش را برای شهریار می گفت ساکت شد. شمع در نسیم آه پادشاه لرزید. شهریار زیر لب گفت عجب، درمان به چوگان بود و مرگ در لابلای ورقهای کتاب. شهرزاد تبسمی محزون کرد. ای ملک جوانبخت، چه بسیار که مرگ ما از گرد کلمه است که نخوانده می پراکنیم. شتاب، بی تحقیق، بی مهر. ماهیگیر رو به دیو کرد و گفت دیدی ای دیو چگونه شتاب پادشاه را از تخت به خاک کشید؟ پس تو نیز شمشیرت را در نیام بگذار و بگذار حکایتی دیگر بگویم، شاید دل خشمگینت آرام شود. دیو اندکی خاموش ماند. گفت حکایتت به پایان رسان، اگر پند دهد شاید تو را رها کنم. شهرزاد به شهریار نگاه کرد و آرام گفت و ماهیگیر بعد از آن داستان دیگری برای دیو آغاز کرد. داستانی از پارس، از سندباد حکیم و شاهزاده‌ای که نذر سکوت داشت. اما اگر پادشاه اجازت فرماید این قصه را بگویم. پادشاه که غرق اندیشه بود و دلش نمیخواست داستانهای شهرزاد پایان گیرد، گفت بله ادامه بده. شهرزادم ادامه بده که قصه هایت رویای شبانگاه من است و التیام دردهایم. و شهرزاد اینگونه ادامه داد. گاهی حقیقت در عرق دست و گرد کتاب پنهان است. اینکه با کار درست درمان شویم و با بی انصافی بمیریم. دست مهربان دوبان را کشتند اما درسش ماند. اگر می‌خواهی پادشاه خوبی باشی یا حتی آدم خوبی، پس ای ملک جوانبخت پیش از حکم بشنو، پیش از خشم بیندیش، پیش از تیغ تأمل کن. شهرزاد
در اینجا شمعی دیگر روشن کرد و آماده شد تا ادامه قصه را بازگوید. و این چنین گفت: ای ملک جوانبخت، برایت داستان سفری را میگویم که از ساحل عقل آغاز می شود و در اعماق دریا به راز ایمان می رسد. یادت هست ماهیگیر دانا دیو خشمگین را به آرامی به سخن آورد؟ آری، همین که سخن پند را گفت، دیو گفت اگر قصه‌ات مرا خرد بیاموزد تو را رها می کنم. و ماهیگیر چنین آغاز کرد: در روزگاران کهن در سرزمینی از پارس امیری بود به نام سندباد، مردی دانا، دانشمند و سخنور. در شهری حکم می‌راند که مردمش در آسایش بودند، اما در دل قصرش رازی نهفته بود که هیچ طبیبی از آن سر در نمی آورد. فرزند سندباد جوانی بود زیبارو و مؤدب، اما ناگاه در یک صبح چنان خاموش شد که نه سخن می گفت نه تبسم می کرد. پزشکان آمدند، جادوگران طلسم خواندند، هیچ کس درمان نکرد. دل امیر شکست و گفت اگر کسی پسرم را به سخن آورد نیمه ملک مرا خواهد گرفت. روزی بازرگانی از دیاری دور آمد، مردی خاموش و غریب. گفت در دریاها پریزادی دیدم که صدایش چون نی و چشمانش چون صدف است. گمان دارم طلسم پسر تو از نگاه اوست. امیر پرسید چگونه؟ بازرگان گفت در دریا شهری است از بلور و مرجان و آن پری شاهزاده‌ای از آنجاست. هر که بر او دل بندد لب از سخن فرو می بندد. سندباد فرمان داد کشتی‌ها را آماده کنند. روز بعد موج و باد هم نوا شدند و کشتی چون پرنده‌ای نقره‌ای در آغوش دریا به حرکت درآمد. ماه‌ها گذشت تا سرانجام در افق درخششی پدیدار شد، قصر مرجانی پریزاد. پادشاه به همراه پسرش وارد تالار نور شد. پریزادی با موهای نقره‌ای بر تختی از صدف نشسته بود. چون نگاهشان در هم افتاد جوان خاموش اشک ریخت. لبان پریزاد لرزید و گفت اکنون که آمده ای طلسم گشوده شد. و ناگاه صدای جوان برخاست: ای پدر، این همان رویاست که هر شب در سکوت می دیدم. پریزاد گفت اما ای شاهزاده، هر طلسمی را بهایی است. اگر در خشکی بمانی من فرو می روم و اگر به دریا برگردم تو مرا از یاد می بری. جوان گریست. پدرش گفت ای دختر دریا، آیا راهی نیست تا هر دو جهان را نگاه داریم؟ پری گفت تنها اگر دل انسان از خودخواهی پاک شود دریا و خاک یکی خواهند شد. و در همان دم موجی از نور برخاست. طلسم شکست و شهر مرجانی در نور حل شد. پدر و پسر بر ساحل امن ایستادند و دریا آرام گرفت. سندباد گفت پس راز این سفر درمان تن نبود،
درمان دل بود. ماهیگیر گفت ای دیو دیدی حتی در میان پادشاهان و پریان آنکه بر خشم چیره شود نجات می‌یابد. پس تو نیز مرا رها کن، شاید خداوند از مهربانیت خوشنود شود. دیو در سکوت به موجها نگریست، گفت سخنت مرا به اندیشه فرو برد، اما هنوز باور ندارم که نیکی بر خشم چیره شود. حکایتی دیگر بگو ای مرد دریا و صید. ماهیگیر تبسمی کرد و گفت بسیار خوب، بشنو از پیرمردی که بر دیو سنگی پیروز شد. در این قسمت داستان شهریار در سکوت شب گفت عجب که این ماهیگیر با سخن دیو را در زنجیر کرده. شهرزاد لبخند زد و پاسخ داد و مگر نه اینکه هر زبانی جادویی است اگر در خدمت خرد و مهر باشد. ای ملک جوانبخت، ماهیگیر قصه‌ای تازه خواهد گفت و از پس 3 شب راز و پند و شگفتی اکنون نوبت فرجام است، جایی که ماهیگیر سرنوشت خود را به مهربانی می سپارد نه به زور. شهرزاد ادامه داد ای ملک جوانبخت، ماهیگیر با سخن پند دیو را از خشم انداخت، اما دیو گفت هنوز دلم آرام نگرفته، تا از دهان تو حکایتی دیگر نشنوم که پایانش روشنی باشد نمیگذارم آزاد شوی. و ماهیگیر چنین ادامه داد اکنون برایت قصه‌ای میگویم ای دیو که در آن نیک دلی دشمن بدی را نجات داد. در شهری که میان کوه و دریا بود پیرمردی میزیست با عصایی از چوب زیتون و دلی از مهربانی. روزی در راهی سنگی صدایی شنید، ناله‌ای از زیر صخره. سنگ را کنار زد و دیوی سنگ پوش را دید که با زنجیر جادو بسته بود. دیو گفت آزادم کن ای مرد نیک و تو را گنجی جاودان دهم. پیرمرد به او نگریست اگر تو را آزاد کنم و به من آسیب رسانی چه؟ دیو گفت به خدای آسمان وفادار خواهم بود. پیرمرد زنجیر را گشود. دیو برخاست، آسمان را دید، فریاد زد و گفت ای انسان بی احتیاط، مرا از زندان خاک رها کردی تا نخست تو را بکشم؟ پیرمرد تبسمی کرد میدانستم، ولی صبر کن تا دعایی بخوانم آنگاه بکش. دیو اجازه داد. پیرمرد با صدایی آرام آیه‌ای خواند و بر زمین دایره‌ای کشید. نور از دل خاک برخاست و دیو از فریاد به سکوت افتاد. پیرمرد گفت اکنون آزاد شدی از کینه‌ات نه از زنجیرت، و با عصایش بر زمین زد. زنجیرها به خاک فرو رفتند. دیو که در آن لحظه اشک در چشم داشت گفت ای مرد نیک، تو مرا از درون نجات دادی نه از بیرون. پیرمرد گفت رهایی در نیت است نه در قدرت. در اینجا ماهیگیر به دیو گفت ای دیو، این قصه را گفتم تا بدانی اگر نیکی کنی خود را آزاد کرده ای،
اکنون درهای دریا و آسمان هر دو بر ما گشوده است. تو اگر مرا رها کنی، خداوند تو را از زنجیر خشم رها می کند. دیو که تا آن لحظه لبهایش برهم بود، ناگاه آهی کشید و گفت: ای ماهی گیر، 1000 سال در تاریکی بودم و کسی مرا چنین سخن نگفت. برو برو، تو آزاد شدی و من نیز برای نخستین بار سبکبالم. ماهیگیر تبسمی کرد، قمقمه را برداشت و گفت: دیگر نیازی به این نیست. قمقمه را در دریا انداخت و موج آن را با خود برد. آفتاب از پس کوه برآمد و نخستین پرتو چهره مردی را روشن کرد که با دستهای خالی ولی دلی سرشار از نور به خانه باز می‌گشت. در این هنگام شهرزاد نگاهی به آسمان کرد و دید سپیده سر زده و خاموش شد. در تالار پادشاه تنها صدای بال پروانه‌ای بود که دور شمع میچرخید. شهریار گفت: این ماهیگیر مرا به یاد خودم انداخت. چگونه خشم چشم آدمی را میبندد؟ شهرزاد به آرامی گفت: و چگونه سخن چشم آدمی را میگشاید؟ شهریار به شمع نگاه کرد و گفت: اگر تو نبودی، من نیز چون آن دیو در قمقمه تاریکی میماندم. شهرزاد لبخندی زد و گفت: قصه آینه است که چهره را نمی بیند، بلکه دل را روشن می کند. و پادشاه این چنین اضافه کرد: من امشب دانستم که پادشاهی با شمشیر آسان است، اما با صبر دشوار. شهرزاد گفت: ای ملک جوانبخت، اکنون می‌دانی که نجات در شمشیر نیست، در صبر و گفتگوست، در مهری است که بی‌نام می‌بخشی و در ایمانی است که بی پاداش می‌کاری. و چون بیرون رفت، صدای شهرزاد در تالار پیچید: هر شب 1000 امید در 1001 قصه زنده می شود و این تازه آغاز ماجراست. وزیر در تالار با نگرانی منتظر دخترش بود و هنگامی که او را دید، خدا را شکر کرد و به دخترش ایمان آورد. و اینگونه 3مین شب از 1001 شب پایان گرفت. شبی که برای 3مین بار مرگ شکست خورد و مهربانی و وفا با کلام محبت و قصه پیروز شد. این روایت را از وقت داستان شنیدید، جایی که داستان آرامش جان است. شبی دیگر در وقت داستان باز شمعی تازه خواهیم افروخت و از دل نور و نوا شبی دیگر از زبان شهرزاد خواهیم شنید. زیرا قصه ها همانقدر جاودانند که عشق و ایمان. همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم از این داستان هم لذت برده باشید و خوابی رویایی و آرام را در پیش رو داشته باشید. عزیزانم، یه نفس عمیق بکشید و راحت چشمان زیباتون رو به امروز ببندید و استراحت کنید. باشد که فردا روشن‌تر از امروزتون باشه.
تنتون سالم، لبتون خندون و شبتون خوش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا داستان‌های بعدی رو از دست ندید. منتظر کامنت های ارزشمندتون هستم تا وقت داستان نظرات شما رو بدونه و بر اساس نظرات ارزشمند شما داستانها رو تنظیم کنه. عزیزانم، همونطور که میدونین وقت داستان علاوه بر پلیلیست داستانهای 1001 شب، پلیلیست سعدی شیرین سخن و کلیله و دمنه و ضرب المثل ها رو هم داره. ببینید و برای دوستانتون هم ارسال کنید.